ما امام را با صفات متعددی همواره توصیف میکنیم اما این صفت که کمتر ما امام را با اون توصیف کرده ایم یک صفت جامع است. مؤمن است، متعبد است، انقلابی است. امیدوارم که انشاءالله با عنایات خاصه ولی عصر ارواحنا له الفدا این کشتی متلاطم انسانیت به ساحل نجات برسد و مستضعفان جهان بر مستکبران ظالم پیروز شوند